خدا رو شکر هوام خیلی خوب بود. اگه الان یه لیوان چای داغ برام درست کنی خیلی بهم میچسبه. بدو. چطور میخواد درست کنه؟ چای رو کی خوب درست میکنه؟ حاله از این دخترها که هیچ آبی گرم نمیشه. مامان بزرگ. حاله تو بیا کنار من بشین. اگه یه حیوانم خوابیده باشه آدم آروم میره و سر و صدا نمیکنه، اما تو به خاطر یه چای بچه‌مو از خواب بیدار میکنی. این غذای اضافه رو واسه کی گرفتی پسرم؟ بفرما. اونی که براش غذا گرفتیم خودش اومد. حالا اگه عروس دم وقتمون نمیتونه بیرون غذا بخوره، پس تو خونه که میتونه غذا بخوره. بخور. خب حاله دخترم یه لیوان شیر برام بیار، میخوام داروهامو بخور. ممنونم. داروهای منم گذاشتی دیگه نه؟ بله مامان بزرگ. حمزه شام خیلی خوبی بود. آره یه جوری تعریف میکنی انگار با دستای خودش حاضر کرده بود. به جای زدن این حرفا بیا این شونه های منو ماساژ بده. من برم. مامان بزرگ اینو بی خیال شین. من ماساژتون میدم چون برگشتم دیگه. من ماساژ میدم. زنده باشی پسرم، زنده باشی. بچه حرف گوش کن به این میگن. گوش کن، حق نداری چیزایی رو که حمزه آورده بهشون دست بزنی. اونا کجاست؟ اونایی که حمزه برات آورده بود اونا کجاست؟ تو کمد گذاشته. عجب چقدرم زود توی کمدش گذاشته. چرا اینجا وایستادی؟ یالا بده به من، عجله کن. گوش کن اگه در این باره یک کلمه از دهنت در بیاد خودم پارش میکنم، فهمیدی؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.